سلام دوباره ارادت. ماجرا اینه که احتمالا شما هم همه ما هم این روزا پیگیر و درگیر اخبار هستین. زد، نزد، کی زد، چقدر زد، کجا رو زد، کی چی گفت و اینجور ماجرا. واقعیت اینه که من نه راجع به این موضوعات میخوام صحبت کنم و اصلا نه تخصصشو دارم و بلدم که راجع به اینا صحبت کنم. چیزی که ما قراره امروز هم راجع به صحبت کنیم اینه که میخوام بگم که این استرس و هیجان‌های مزمن چه بلایی سر سلامت روان و حتی جسم شما میاره و چه راهکارهایی برای مقابله و تعدیلش وجود داره و اینکه نهایتاً چه کسایی مطلقاً نباید اخبار جنگ رو دنبال کنن. سلام، وقت بخیر ارادت. با ویدیو دیگه از چنل دکتر تیوب در خدمتتون هستیم. اینجا جایی که قرار راجع به سلامت جسم و روان شما صحبت بشه. پس فارغ از این که مخاطب چه کانتنتی توی یوتیوب هستین، دکمه لایک و سابسکرایب رو بزنین تا بقیه ویدیوهای ما رو ببینین و کانالمون رو گم نکنین. خیلی سریع میریم سراغ ویدیو و موضوع امروز. سوال اینجاست: چه کسایی اصلا نباید اخبار جنگ رو پیگیری کنن یا اینکه حداقل از پیگیری برخط و آنلاین و لحظه به لحظه اون دست بردارن؟ موضوع بسیار مهمی که شاید توی این شرایط بحرانی و توی این بمباران اطلاعات و اخبار بسیاری از ما یا بهش توجه نداریم یا گاهن فراموش میکنیم. آیا همه ما باید به طور مداوم و آنلاین اخبار جنگ رو دنبال کنیم؟ یا شاید بعضی افراد نیاز داشته باشن که برای حفظ سلامت جسم و روحشون از این اخبار یک کمی بیشتر فاصله بگیرن؟ همچنین قصد داریم توی این ویدیو نگاهی دقیق تر به اثرات استرس و هیجان‌های مزمن داشته باشیم و در نهایت به بررسی راهکارهای علمی و عملی برای مقابله با این استرس ها بپردازیم. چه کسایی نباید اخبار جنگ رو دنبال کنن؟ مشکل اینه که اخبار جنگ اغلب پر از صحنه‌های ناراحت کننده و آمار تلفات و فجایع انسانی و انفجار و ایناست. این اطلاعات میتونه حتی افراد سالم رو هم دچار اضطراب و استرس و تنش‌های لحظه‌ای کنه. حالا چه برسه به کسایی که از قبل به نوعی با مشکلات جسمی یا روحی دست و پنجه نرم میکنن. بیایم ببینیم چه کسایی بیشترین آسیب رو از دنبال کردن مداوم و برخط و لحظه‌ای این اخبار میبرن. افراد مبتلا به اختلالات اضطرابی و افسردگی. افرادی که سابقه اختلالات اضطرابی یا افسردگی دارن به شدت به تاثیرات منفی اخبار حساسن. برای این افراد مشاهده اخبار جنگ این روزها میتونه باعث بروز علائم شدیدتر و از اختلال اضطرابشون یا حتی افسردگی بشه. بسیاری تحقیقات نشون داده که قرار گرفتن در معرض اطلاعات منفی و اضطرابزا میتونه محرک و تریگری برای افزایش سطح هورمون‌های استرس توی بدن این افراد بشه که مستقیما با علائم اضطراب مرتبطن. بنابراین به این دسته از افراد توصیه میشه که از میزان دریافت اخبار منفی خودشون کم کنن. افراد با حساسیت هیجانی بالا، کسایی که به طور کلی احساسات بسیار قوی تری نسبت به دیگران دارن یا از نظر احساسی حساس تر هستن، به راحتی تحت تاثیر اخبار منفی این روزهای جنگ قرار میگیرن. حتی خبر یا تصویر دردناک میتونه تا ساعت‌ها یا حتی روزها ذهن این افراد رو به خودش مشغول کنه. این مسئله به ویژه توی کسایی که روحیه همدلی بیشتر و قوی تری دارن خطرناک تره، چرا که همواره سعی میکنن خودشون رو جای قربانیان جنگ تصور کنن. تحقیقات نشون داده که این نوع افراد بیشتر در معرض مشکلات جسمی و روحی ناشی از استرس مزمن قرار دارن. کودکان و نوجوانان. باید توجه داشته باشیم که کودکان و نوجوانان به دلیل اینکه ذهنشون هنوز به طور کامل رشد نکرده و قادر به پردازش کامل اتفاقات پیچیده و ناگوار نیست، نباید به طور مستقیم در معرض اخبار جنگ این روزها قرار بگیره. کودکان ممکنه که ترس و اضطراب شدیدتری رو به مراتب تجربه کنن که بعدها حتی توی زندگیشون تاثیرات منفی میذاره. به ویژه نوجوانا که توی دوره حساسی از زندگی خودشون هستن ممکنه دچار استرس، بیخوابی، افت تحصیلی، افسردگی بشن. پس باید بزرگترهاشون توجه داشته باشن که توی جمع‌ها حتی به عنوان شنونده غیر فعال راجع به این مسائل که صحبت میشه بچه‌ها حضور نداشته باشن. افراد با اختلالات خواب. اخبار استرس‌ها میتونه منجر به اختلالات خواب بشه یا این اختلالات رو تشدید کنه. افرادی که از بیخوابی یا کیفیت پایین خواب رنج میبرن ممکنه بعد مشاهده اخبار و تصاویر ناگوار
حتی بیشتر دچار این مشکلات بشن. و از طرفی خواب ناکافی میتونه تاثیرات جدی روی سلامت عمومی بدن شما داشته باشه، از جمله افزایش فشار خون، مشکلات گوارشی و حتی افزایش خطر ابتلا به بیماری‌های قلبی و عروقی. استرس به خودی خود به عنوان یک واکنش طبیعی بدن و یک واکنش دفاعی به شرایط بحرانی تعریف میشه. اما وقتی این استرس به طور مزمن و طولانی مدت تجربه بشه، نه تنها دیگه یک واکنش دفاعی نیست و کمک کننده نیست، بلکه میتونه به شدت سلامت جسم و روان ما رو تحت تاثیر قرار بده. یکی از مهمترین مشکلاتی که استرس مزمن برای بدن ما ایجاد میکنه تضعیف سیستم ایمنیه. استرس مزمن سیستم ایمنی بدن رو تضعیف میکنه، به این معنا که بدن شما به سختی میتونه با بیماری و عفونت‌های بعدی مبارزه کنه. یک تحقیق انجام شده توی جورنال آف ایمونولوژی نشون میده که افرادی که تحت استرس مزمن قرار گرفتن بیشتر در معرض بیماری‌های ویروسی و باکتریایی هستن و ضعف بیشتری از خودشون نشون میدن. به همین دلیله که افرادی که درگیر اخبار ناگوار و یا سوگ و مشکلات اینچنینی هستن ممکنه سریعتر از دیگران بیمار شن. مورد بعدی مشکلات قلبی و عروقیه. استرس مزمن با افزایش فشار خون و بالا بردن ضربان قلب مرتبطه. حتما همه ما تجربه این موضوع رو داریم. این موضوع میتونه منجر به مشکلات قلبی یا حتی سکته قلبی بشه. بر اساس تحقیقات منتشر شده توی جورنال امریکن جورنال آف کاردیولوژی یا مجله قلب آمریکا، افرادی که به طور مستمر در معرض استرس هستن، حالا به واسطه یا شغلشون یا اخبار این چنینی، احتمال بیشتری برای تجربه حملات قلبی و عروقی دارن. مشکل بعدی که استرس مزمن برای ما ایجاد میکنه مشکلات ذهنی و روانیه. استرس مزمن نه تنها روی جسم ما بلکه روی ذهن نیز تأثیر منفی میذاره. یکی از تأثیرات مخرب استرس مزمن کاهش توانایی تمرکز و افزایش احتمال بروز اختلالات روانی مثل افسردگی و اضطرابه. مطالعات نشون داده که استرس طولانی مدت میتونه باعث اختلالات شناختی مثل کاهش حافظه و ناتوانی، افزایش احتمال آلزایمر و اختلالات شناختی توی افراد مسن‌تر بشه. با توجه به اثرات مخرب استرس مزمن و هیجان‌های منفی بر بدن و ذهن که یه بخشیشو اشاره کردیم، باید راهکارهایی برای مدیریت این استرس‌ها پیدا کنیم. در ادامه به چند تا روش علمی و اثبات شده برای این موضوع اشاره می‌کنیم. محدود کردن زمان مشاهده اخبار. ساده ترین راه حل اینه که شما زمان مشخصی رو برای مشاهده اخبار تعیین کنید و از پیگیری مداوم و بیوقفه اخبار و هی رفرش کردن‌های پشت سر هم، از این کانال به اون کانال رفتن ها، از اینا خودداری کنین. یک زمان مشخصی رو در روز یا یک زمان مشخصی، بازه زمانی 1 ساعت 10 دقیقه، حالا بسته به نیاز خودتون مشخص کنین. ولی مسئله اینه که کل روزتون رو یا یه بخش زیادی از روزتون رو درگیر خبرهای لحظه به لحظه نباشین. مورد بعدی تمرینات تنفسی و مدیتیشنه. تمرینات تنفسی میتونه به طور قابل توجه استرس رو کاهش بده. تمرینات تنفسی و مدیتیشن همراهش نیز میتونه به شما کمک کنه که ذهن خودتون رو آروم کنین و از تمرکز بر روی اخبار ناگوار دور بشین. مطالعاتی که توی هاروارد مدیکال اسکول منتشر شده نشون میده که مدیتیشن میتونه به بهبود سلامت روانی فرد کمک کنه و به طور قابل توجه اضطراب رو کاهش بده. مورد بعدی فعالیت فیزیکی منظمه. ورزش علاوه بر هزاران فایده دیگه‌ای که داره، یکی از بهترین راه‌های کاهش استرس هم هست. حتی یه پیاده‌روی کوتاه مدت میتونه تاثیرات مثبتی روی سطح هورمون‌های استرس شما داشته باشه. تحقیقات نشون میده که فعالیت فیزیکی باعث میشه ترشح هورمون اندورفین تو بدن زیاد بشه که یه جورایی یه مسکن طبیعی بدن عمل میکنه و احساس خوبی هم به شما میده. مورد بعدی گفتگو با مشاور یا یه دوسته. صحبت کردن با کسی که به اون اعتماد دارین میتونه به شما کمک کنه تا احساسات و افکار منفیتون رو تخلیه کنین. بسیاری از اوقات بیان احساسات میتونه از شدت اون کم کنه و صحبت کردن راجع به نگرانیاتون میتونه به شما کمک کنه که تصمیم درست تری بگیرین.
مورد آخر هم یافتن راه‌های جایگزین برای آرامشه. علاوه بر روش‌های فوقی که ما بهش اشاره کردیم، میتونید دنبال راه‌های دیگری که فقط برای شما کار میکنه برای آرامش باشین، مثل گوش دادن به موسیقی آرام یا موسیقی دلخواهتون، خوندن کتاب‌های انگیزشی یا هر کتابی که شما رو آروم میکنه، ذهنتون رو آروم میکنه، یا گذراندن وقت توی طبیعت. خب تو این ویدیو بررسی کردیم که چه کسایی نباید به طور مداوم و برخط و آنلاین اخبار جنگ رو دنبال کنن و چرا نباید همچین اتفاق بیفته. همچنین به اثرات مخرب استرس و هیجان مزمن روی سلامت جسم و روان پرداختیم و اشاره کردیم. راهکارهایی برای مقابله با این استرس ها ارائه دادیم. بیاد داشته باشین که سلامت روانی ما به اندازه سلامتی جسمیمون اهمیت داره و اگر شما کسی رو میشناسین که با استرس و اضطراب شدید مواجهه و با این روش هم نمیتونه مشکلش رو حل کنه، بهتره که با متخصص بهداشت روان مشورت کنیم. در پایان بازم ازتون تشکر میکنم که تا آخر با ما همراه بودین. لطفاً لایک و سابسکرایب رو بزنین تا در ادامه بقیه ویدیوهای ما رو ببینین و کانال ما رو گم نکنین. فعلا ارادت، مرسی.